سلام و خب خوش اومدید به یه ویدیوی دیگه از چنل خودتون. و خب بازم مثل همیشه هیرود نیست و من در تنها ویدیو میگیرم و خب اومدیم با هم مرور کنیم داستان این که در واقع چطوری من تبدیل شدم به دوز دریایی. آره مثلا 700 بار. آره و خب بریم که با هم قضیه رو شروع کنیم که چجوری بتونیم یکی از یونگوهای دریا بشیم، مثلا 100 بار، 1000 بار، 200 بار، ولی تقریبا واقعی هم از جریان دوز دریایی شدنش. و خب بریم که از دریای اول شروع کنیم که چجوری من تونستم به هاکی برسم، در واقع همون پروسه که لوفی تبدیل شد به یه در واقع ناخدای خیلی گاد و خفن و یکی از یونگوهای دریا که تقریبا من به همون درجه رسیدم. و خب برو بریم که با هم دیگه از اولی مرور داشته باشیم. لیتس گو. خب یه جایی که ما به عنوان یه آدم عادی و معمولی شروع میکنم به در واقع تبدیل شدن به یه دوز دریایی و اولین مکانی که نیاز داریم برای تبدیل شدن به یه دوز دریایی کسی که بهمون آموزش میده مهارت ها رو و انواع چیزا که البته ایشون نیست. و خب از همینجا باید شروع کنیم به مرور زمان قوی و قوی تر بشیم و درست مثل هر انسان عادی ما تنها چیزی که فعلا داریم یه مشت خالیه که باید به همین تبدیل بشیم به یکی از بزرگترین یونگوهای وان پیس یا همون قوی ترین. و شاید این ویدیو پارت بندی بشه اگه دوست داشتید، حداقل 8 تا باز دید. برو بریم سراغ لول اپ. شروع میکنیم به کتک زدن این دوستان عزیز، در واقع لات تو لوته سر کوچه که خب در واقع باشیم دعوای مشتی بگیریم که از حالت عادی انسان همین الانش هم ما خیلی فراترین و قوی ترین یه چه برسه الا غیرش. خیلی خوب، اکنون که قوی تر شدیم وقتشه که از این جزیره بزنیم بیرون و با قدرت های خیلی بیشتری که الان در دست داریم و خیلی قوی تر از قبل و حتی خیلی خیلی قوی تر از قبل و الان میتونیم انتخاب کنیم که چه نوع یونکوی باشیم، یونکوی با میوه شیطانی و یا یونکوی شمشیر زن مثل شنکس و یا زورو، که من ترجیح میدم به جای استفاده از کاتانا یه شمشیر مثل شمشیر شنکس که وقتی در واقع با گولدی روجر سفرنگرد داشته باشن که به مرور زمان میتونیم هاکی هم به دست بیاریم. پس بزن بریم برای جزیره‌های بعدی و ارتقای قدرت بیشتر تا برسیم به خدای یونکو. بعد از خریدن یک قایق کوچک برای ادامه سفر و وارد شدن به جزیره دوم بازی که نمیدونم چرا دارم انقدر خشک و جدی حرف میزنم واقعا چون خیلی شبه و همه خوابن، میرسیم به جزیره جنگل یا همون جانگلی که شما بهش میگید یا هرچی. با ورودی آشنا میشیم و اولین کسی که در واقع ستون پوینت نمونه و میخواد اون راهنمایی کنه که چجوری هر بار به این جزیره برگردیم. با میمونهای مختلف آشنا میشیم و قطعا مشخصه که اینجا جنگله. قبل از هر چیزی شروع میکنیم به ارتقای قدرت دادن خودمون بر اساس تجربیاتی که داشتیم تا الان. قطعا فعلا از میوه نمیخوایم استفاده کنیم، پس شمشیرمون رو بریم بالا به علاوه کمی جون، در واقع انرژی و حالا کمی جون. خب الان تقریبا همه چی درسته. این آقایی که به من راهنمایی میکنه چه گستایی رو باید تو این جنگل شکست بدیم تا بتونیم به ارتقای سطح‌های بعدیمون برسیم. پس بریم سراغش. لیتس گو. و حالا بعد از یه ارتقای سطح 2000 وقتش رسیده که مثل هر دوز دریایی دیگه‌ای بریم دنبال یه مقدار پول کافی تا بتونیم موارد مورد نیازمون رو تهیه کنیم و پول برای خرید وسایل رو داشته باشیم. پس الان که سطح قدرتمون بالاتر رفته میتونیم بریم به سری دیگه از جزایر و شروع کنیم به جمع کردن پول تا بتونیم یه سری موارد اولیه مثل هاکی و الی غیره رو بخریم. بریم سراغش.
ولی خب حالا قبلش باید بریم یه کینگ جنگل رو شکست بدیم تا بتونیم وارد مراحل بعدی بشیم. بعد بتونیم آدمای قوی تری شکست بدیم که حداقل بتونیم خودمون بنازیم کینگ یه جزیره رو تونستیم بزنیم، یا اون باس فایتایی که مثلا داخل دنیای الدرینگ وجود دارن که حداقل یک کوچولو بانتی سرمون بره بالاتر. که همین الانش هم به خاطر کشتن چند تا آدم ساده الان بانتیمون 688 بریه که خیلی کمه، واقعا کمه نسبت به 30 میلیون بری که مکس اینجاست. و خب من این باس خیلی سخت پوست رو شکست بدم و بیام. و خب همونطور گفتم خیلی پوست گرفته، خیلی بیش از حد پوست گرفته. و آره خلاصه اگر میخوایم ببینید که مهارت یادگیری شمشیر تو چه سطحی بالا رفته برای یونکو شدن، اگه داداشمون بذاره تا این سطحه که میتونیم یه تکنیک اینجوری طور اجرا کنیم که از چندین طرف رو ببره. بریم واسه ضربات پایانی این باس خیلی سخت. ای وای من آخ آی آی آی. فکر کنم یکی دیگه ابیلیتی بهش بزنم داخل مشتی داشتیم از این کارا. و خب تونستیم به سطح مهارت جدید برسیم، به اونم اینه، بدی نیست. این مثل زورو داخل آرک در واقع همون اسکایلند یا همون اسکای پیاه لولمون 26 شد، ببرم به یه بدبختی لولمو 30 کنم. بسیار خوب، حالا اینقدر پول داریم که بتونیم بریم پیش آموزش دهنده ابیلیتی های مختلف و بهمون چند تا آموزش مختلف یاد بده. بزن بریم سراغش. و الان دیگه به جای رسیدم که واقعا دلم نمیخواد لول اپ کنم و من پول جمع کنم که بتونیم دست کم یه هاکی یا غیره بخریم و شاید این پارتس به محض رسیدن به 20 پول به پایان برسه و پارت بعدی شروع بشه، یا حداقل فردا ادامه ویدیو رو بگیرم براتون، چون الان ساعت 1 خورده صبح. رسیدیم به جزیره باگی و همون جزیره‌ای که در واقع داخل آگر دوم بود. من اینجا شروع می‌کنم به جمع کردن چستای گیم، در واقع پولدار شدن بیشتر. پولدار که نه، شروع به جمع کردن چستایی که داخل پایین‌ترین جزیره قرار دارن و تقریبا این جزیره‌ای که بیشترین چست رو می‌تونیم ازش جمع کنیم فعلا. و خب مکان‌های چست رو یادم رفته تقریبا، چون خیلی وقت بازی نکردم و فکر کنم با هر بار اومدن اینجا می‌تونیم بین 4 تا 5 کی پول جمع کنیم. و اینجا اگه اشتباه نکنم یه چستی باید میبود که نیست. ما هر سری میایم این چست رو داخل سرورهای مختلف جمع میکنیم تا بتونیم پولدار بشیم و یه قدم به یه یونکو قوی شدن نزدیک‌تر بشیم. پس من برای پول جمع کنم. رسیدیم به مکانی که میتونیم آموزش مختلف برای ابیلیتی‌های مختلف یاد بگیریم، مثل هاکی، گپو و غیره که داخل انیمه میتونیم باش بیشتر بپریم. و همونطور دیده بودید لوفی 2 سال داخل یکی از جزیره با جناب، اگه اسمش درست بیاد قیافش که شبیه همین بود کاملا، و اسمش سیلور نمیدونم چی بود که لوفی هاکی یاد داد. خودش هم یکی از کسایی که هاکی مسلط بود. ایر جامپ همون ابیلیتی که باش شمال بپریم و زورو اینا همه بهش مسلط بودن. 10 کی پولشه. آورا که توی تیم دیدین یا همون هاکی، چیزی که الان بیشتر به دردمون میخوره هاکی در واقع. و خب در واقع بیشتر اول هاکی رو یاد میگیرن بعدش یکو. از اونجایی که ما هاکی رو یاد گرفتیم، این در واقع هاکی رو بهمون یاد داد، ما در واقع همون هاکی رو یوز میدیم که با جی فعال میشه. و الان بنده دستام هاکی دارم و همونطور که میدونید از ابیلیتی هاکی استفاده کنم، درست مثل شانکس و دیگر یونکو که اینجا پوله و ما از هیچ پولی نمیگذریم. خب این بود از پارت اول تبدیل شدن به یونکو. اگه از این پارت استقبال میشه قطعا میام بهتون یاد بدم چجوری جهان اول تبدیل بشیم به یونکو کامل. و در واقع این تمام مراحلی بود که در تک تک شخصیت‌های وان پیس گذروندن تا بتونن تبدیل بشن به یونکو واقعی. 4 یونکو جهان اصلی وان پیس در واقع شانکس، دارک بیرد، لوفی و زورو هستن اگه اشتباه نکنم. و خب ابیلیتی هم هیچ فرقی نمیکنه با هاکی و هاکی صرفا ما رو قوی تر میکنه یکم از لحاظ دمیج و یه کار میتونیم بگیریم به همه چی دمیج بدیم. مرسی که این ویدیو دیدید. حتما یه خوشتون اومد لایک و ساب کنید و حتما گیم مختلفی ببینید.